خب من دور کارم رو علامت گذاشتم و بعد شروع کردم به بافتن رنج 46م. این رنج به صورت پیوسته بافته نمیشه، توی 4 گوشه کار هستش که من 3 گوشه رو بافتم. حالا روی این بخش میخوام بافت رو توضیح بدم و مارکر گذاشتن رو که بهتون گفته بودم. بافت رو میام بین این مارکرها شروع میکنم. مارکرهایی که بهتون گفته بودم با هم دیگه 9 تا پایه ستایی فاصله دارن. پایه هایی که توی این رنج استفاده میکنیم همشون پایه بلند هستن و بافت برجسته انجام میدیم دوستان. حالا یا پایه بلند برجسته از رو یا پایه بلند برجسته از زیر، چون که قراره بافت کش بافت داشته باشم اینجا. خب ببینید میام اینجا مارکر رو در میارم، قلاب رو میبرم زیر اولین پایه‌ای که اینجا هست. گفتم پایه برجسته قراره ببافم دیگه. نخ میگیرم و قبل از اینکه اتصال بدم بافتم رو، نخ کوتاه رو 1 بار از روش میبرم پشت، 1 میارم جلو، 2 میبرم پشت، 3 همزمان هم نخم رو لایه بافتم پنهان کردم، همین که پایه اول رو بافتم. خب پایه اول رو برجسته از رو بافتم، پایه بعدی رو باید برجسته از زیر ببافم. نخ میگیرم روی قلاب، قلاب رو میبرم از پشت پایم میارم جلو، میبرم پشت، مجددا نخ میگیرم و پایم رو میبافم. 1 دونه برجسته از رو، 1 دونه برجسته از زیر، بافتیه که من باید اینجا انجام بدم. خب بعدی رو برجسته از رو، بعدی برجسته از زیر، باز هم برجسته از رو و بعدی برجسته از زیر. هیچ پایه ای رو جا نندازید، بافت رو ادامه بدید تا این مارکر. خب من این بخش رو بافتم. ببینید دوستان رسیدم به این یکی مارکر. حالا یک توضیحاتی در رابطه با تعداد پایه ها بگم. اینجا من 27 تا پایه بافتم. با پایه برجسته از رو شروع کردم، به پایه برجسته از رو هم بافت من تموم شد. میام یک زنجیره میزنم، بافتم رو برمیگردونم و اینجا میام پایه اول و دوم رو نادیده میگیرم. ببینید این 1 پایه، این هم 2 پایه، اینها رو بیخیال میشم. میام از پایه سوم شروع به بافت میکنم و بافتی که باید انجام بدم درست برعکس پایه هستش، چون میخوام بافت من کشباف بیفته دیگه. ببینید این پایه الان برجسته از زیر دیده میشه، پس من باید برجسته از رو ببافم روش. پایه اولی که توی این رنج بافتم. توصیه میکنم این قسمت رو علامت گذاری کنید، حالا بعداً توی بافت متوجه میشید که برای چی. ببینید روی خود پایه هم من مارکر زدم، نه این بخش زنجیره ها. خب این برجسته از رو بود، بعدی قطعاً باید برجسته از زیر باشه. باز هم 1 دونه برجسته از رو و یکی برجسته از زیر. همین بافت رو ادامه میدم تا برسم به این بخش. خب من این بخش از بافت رو انجام دادم، رسیدم به انتهای این قسمت. ببینید دوستان اینجا من پایه آخر رو نمی بافم، پس توی این رنج من 3 تا پایه کم کردم. 2 تا از اول نبافتم، 1 دونم از آخر رها می کنم. تعداد پایه هایی که بافتم 24 تاست. 1 زنجیره میزنم، بافتم رو برمیگردونم. باز هم میام پایه اول و دوم رو نادیده میگیرم، پایه بعدی رو میبافم. اینجا پایم برجسته از رو دیده میشه، برخلافش رو انجام میدم، یعنی برجسته از زیر میبافمش. باز هم بهتر هستش، مخصوصا کسانی که کار بافت کم انجام دادن، این پایه اول رو علامت گذاری کنن. خب ببینید پایه های بعدی برعکس این پایه باید بافته شه دیگه. این برجسته از پشت بود، یکی برجسته از جلو، بعدی برجسته از پشت و بعدی برجسته از جلو یا برجسته از رو. خب من بافت رو به همین ترتیب ادامه میدم تا برسم به این قسمت. خب بافت رو ادامه دادم تا رسیدم به انتهای این بخش. دوستان اینجا هم پایه آخر رو نمی بافم، یعنی همینی که اینجا روش مارکر گذاشتم. پس
2 تا پایه از اول نبافتم، 1 پایه از آخر. تعداد پایه هم توی این رد شد 21 پایه. حالا چرا گفتم که این قسمت رو با مارکر علامت بزنید؟ برای اینکه توی اینجور بافت ها که ما رفت و برگشتی داریم کار میکنیم، اکثرا وقتی که میایم پایه آخر رو ندیده بگیریم، دوستان ببینید این بخش رو، این قسمت رو پایه آخر حساب میکنیم و کل بافت ما به هم میریزه. به خاطر همین گفتم کسانی که کار بافت کمتر انجام دادن اینجا رو مارکر بزنن. خب یک زنجیره میزنم، بافتم رو برمیگردونم. 2 تا پایه اول رو ندیده میگیرم، پایه بعدی برجسته از رو دیده میشه. برعکسش رو باید ببافم که میشه برجسته از زیر. و به همین ترتیب دوستانی که تمایل داشته باشن باز هم میتونن این پایه رو علامت بزنن. خب به همین ترتیب یکی برجسته از رو، یکی برجسته از زیر. بافتم رو ادامه میدم تا برسم به انتهای رج. باز هم این پایه آخر رو نمی بافم. تعداد پایه هم توی این رج میشه 18 تا پایه. و بعدش توی رج بعدی همین کار رو انجام میدم. تعداد پایه ها میشه 15 تا. توی رج بعدی میشه 12 تا. توی رج بعدی میشه 9 تا. رج بعدی 6 تا و رج بعدی 3 تا. بعد میام کارو توضیح میدم. خب من رج 46 رو تا انتها بافتم. ببینید یک همچین بافتی به من میده. و اگر دقت بکنید توی رج پایانی ببینید اینجا که اون زنجیره ابتدایی رج هست، باش کاری ندارم. 1 2 3 3 تا پایه دارم. حالا توی رج جدید من میام بین این 3 تا پایه بافت انجام میدم. ببینید 1 2 3 فضای خالی بینشون 1 و 2. داخل این 2 تا قسمت من باید بافت بزنم. پایه هم پایه بلنده. میتونم نخم رو متصل بکنم و 3 تا زنجیره بزنم به جای پایه بلند، اما من ترجیح میدم اینجا از ابتدا به شکل پایه بلند بافت رو ادامه بدم. خب نخ کوتاه رو پشت کار با انگشت نگه داشتم. قلاب روی قلابم نخ میگیرم، وارد این فضا میشم و یک پایه میبافم. یک پایه بلند. پایه بلند دوم رو هم همینجا میزنم و بعدش 2 تا زنجیره. میام فضای خالی بعدی، باز هم 2 تا پایه بلند. 1 و 2. ببینید اینجا شد قسمت گوشه بافت من. این فضای خالی بین پایه ها گوشه بافت من محسوب میشه توی رج جدید که گفتم میشه رج 47. خب حالا میام پایین تر. قراره که این لبه رو بافت بزنم. ببینید اینجا من هیچ بافتی انجام نمیدم چون بافت داره. میام پایین تر. انتهای هر رج قراره که من از یک دسته 2 تایی ببافم. ببینید من از اینجا که شروع کنم انتهای هر رج میشه این قسمت. دوستان مارکرش رو خارج کنم. ببینید به اشتباه نیایید پایه آخر رو بگیرید. میشه این قسمت. من میام اینجا 2 تا پایه میزنم. 1 و 2. میام رج پایینی. ببینید انتهای این رج. باز هم 1 و 2. زنجیره نمیزنیم. زنجیره فقط برای گوشه کار بود. میام رج پایینی. ببینید توی بخش انتهایی و 2 تا پایه میبافم. باز میام رج پایینی. اگر دقت بکنید یکی در میون این فضاهایی که من دارم بافت رو انجام میدم، یکیشون کوچولوه یکیشون بزرگتر. این قسمت رو دقت کنید که به اشتباه توی قسمت دیگه بافت انجام ندید. ببینید اینجا من مارکر زدم که خیلی خوب مشخص باشه. خب 1 و 2. میام پایین تر. باز هم 2 تا پایه رو میبافم.
باز هم 2 تا پایه رو میبافم و بعدش میام بخش پایانی و باز هم 2 تا پایه. خب ببینید من با این قسمت کاری ندارم، اینجا که گوشه بافت من بود، اما توی این لبه اریب 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا دسته دوتایی بافت انجام دادم. خب حالا میام اینجا ببینید اگه بخوام پایه های ستاییم رو بشمرم 1 2 3 4 5 و 6 تا دسته ستایی اینجا پایه هست، اما فضای خالی بینشون رو اگر بخوام بشمرم 1 2 3 4 5 6 و 7 توی این 7 تا فضای خالی بافت انجام میدم. 1 2 و 3 تا پایه باید بزنیم توی این بخش. میام قسمت بعدی 1 2 3 و به همین ترتیب دو سه. اینم یک پایه ستایی دیگه و پایه های بعدی به همون ترتیب. ببینید اینجا رو هم قراره بافت بزنم. خب از اینجا شروع شد دیگه پایه های ستایی من. 1 2 3 4 5 6 و 7 21 پایه اینجا بافتم. حالا میام اینجا باز هم روی این بخش اریب قراره بافت انجام بدم. ببینید میام اینجا اولین حلقه رو میگیرم و 2 تا پایه 1 2 میام رج بالاتر اولین حلقه رو میگیرم میام رج سوم اولین حلقه. ببینید دوستان اینجا نیستا، اینجا پایه اول منه، پس این قسمت ها رو دقت کنید. 2 تا پایه میبافم. خب حلقه بعدی میام رج بالاتر. رج بالاتر من اینجاست. اگر به اشتباه بافت رو اینجا انجام بدید خب شکل بافت حالت قشنگی نداره. ببینید اولین حلقه. این قسمت ها رو مطمئن شید که توی بخش درستی میبافید و میام بالاتر حلقه اول. میام بالاتر حلقه اول من اینجاست و میام بالاتر حلقه اول. خب ببینید توی این بخش 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا و 8 تا 8 تا پایه دوتایی مجموعه شد 16 تا. رسیدم به قسمت بالای کارم که اینجا 3 تا پایه دارم، وسطشون هم 2 تا فضای خالی. میام اینجا 2 تا پایه 2 تا زنجیره چون گوشه کارم هستش و اینجا مجددا 2 تا پایه. ببینید داخل این بخش زنجیره ها رو من علامت گذاری میکنم که توضیح دادن برای من راحت تر بشه. خب اگر بخوام خیلی خلاصه بگم توی این بخش کار من الان باید 57 تا پایه داشته باشم بین این 2 تا مارکر. ببینید این 2 تا پایه رو که نمیشمرم، اون برای این ضلع کار هستش دیگه. اینجا 2 4 6 8 10 12 14 16 و 18 8 تا پایه دوتایی که اینجا بافتیم، 2 تا هم این قسمت بود، مجموعه شد 18 تا. و اینجا 1 2 3 4 5 6 7 7 تا پایه ستایی میشه 21.
18 تا اینجا، 21 اینجا، 18 تا اینجا. مجموعاً میشه 57 تا پایه و بقیه از این بافت مربعمون رو هم به همین ترتیب ادامه میدیم.